ابتلا رو قبول میکنیم. اللهم یعنی الحمدلله علی حسن بلایک. ولی تا این حدش من نمیدونستم. خدایا اولین نفر من رو ببر که هم این درد رو تحمل نکنم، هم که نبینم بچه ها رو که چیز میشه. اونجا این صحنه خودم بود. بعد این مزدور تا همین حالت که مثلا بعدم دیگه با این حالت ها مجبور می شدیم بریم دست به دیوار، کمرهای خم بریم برای وضو گرفتن. همین نفرات نشسته بودن با قیافه های فاتحانه که آره اینا رو خورد کردیم، الان اینا لحظه های آخرشونه. ولی به خدا قسم، به مقدسات تو دلم می خندیدم، می گفتم کور خوندی. اگرچه پیکرهای ما نحیف شده و تا چند ساعت بیشتر با شهادت فاصله نداریم، ولی حسرت یک آه رو هم بر دل خودت و رئیست و ولی فقیهت میذاریم. یک بار به ذهنم زد برم جلوش بهش بگم الا و ان هذا الدی ابن الدی قد رکزنی بین اثنتین بین السلة و الذلة و هیهات من الذلة. دیدم این اصلا لایق این نیست. ما تو دلمون گفتیم این رو، این خیلی حقیرتر از اینه که این چیزها رو ما بهش بگیم. ولی دیدم دیگه ساعتهای آخره، بچه ها رو می دیدم به طور خاص اون صحنه های جانگداز. خدا عباس بود، عباس لباش خوش شده بود، وقتی صحبت میخواست بکنه این فکش کار نمیکرد، یه طوری دیگه صحبت میکرد، آدم جیگرش کباب میشد. دوباره از خدا میخواستم خدایا هیچ اتفاقی برای بچه ها نیفته، من لطفاً خودت رحم کن، اولین نفر منو ببر. بعد خلاصه اومدم با همون وضع یه چیزایی نوشتم، میخوام قسمتایشو براتون بخونم. اینه گذاشته بودم تو کیفم، گفتم حتما این وقتی که ما شهید شدیم این خلاصه میان وسایل ما رو تحویل میگیرن دیگه، این رو چیز میکنن، پیدا میکنن. به کسی هم نگفتم. اگه اجازه بدید بخشی قسمتایشو بخونم. بله بله همشو بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا، به نام رهبران عقیدتیم مسعود و مریم، به نام خلق قهرمان ایران و قیام شکوهمندشان. در 67مین روز اعتصاب غذا هستم. از روز پنجشنبه 8 مهر ماه اعتصاب غذای خشک را با 35 نفر از سایر برادران اسیرم که دستور به گروگانگیریمان و اسارتمان داده است را شروع کردیم. از آنجا که هر لحظه امکان دارد و حالت اغما فرو روم، خواستم آخرین صحبتهایم را خطاب به سازمان، رهبری، خلق قهرمان ایران و برای ثبت در سینه تاریخ در این سطور بیاورم. قبل از هر چیز خدا را شکر می‌کنم که نعمت هدایت شدگی را از طریق رهبری در طول پروسه زندگیم در سازمان نصیبم کرد. بعداً جای دیگش انسان‌ها همیشه در معرض انتخاب هستند، یا روی زانوهای خود زندگی کنند یا بایستند و بهای ایستادگیشان را بدهند و ایستاده بمیرند. خوشحالم که در زمره ایستادگان قرار گرفتم و می توانم دفتر زندگیم را با شرف و افتخار ببندم. بیشک نسل‌هایی خواهند آمد که فرازهای بسا بلند بالاتری را در دفاع از ارزش‌های انسانی خلق خواهند کرد.
و جوامع بشری را از یوغ بردگی و اسارت نجات خواهند داد. در اینجا در کنار 35 مجاهدی که از سه‌شنبه خونین در دست گرگ‌های رژیم اسیر شده ایم، از تک تک آنها درس‌های فدا و مقاومت می‌آموزم و همه با هم می‌رویم تا تابلویی از جنگ تمام عیار با ارتجاع و همپالگی‌هایش را خلق کنیم. در این ساعات شکوهمند وقتی به گذشته‌ام نگاه می‌کنم، سراسر کمکاری و ندانمکاری و نپرداختن حقوقی است که سازمان و رهبری نسبت به من داشت. دو پایه اساسی که ارکان وجودی هر مجاهد است، یعنی فدا و صداقت، همیشه و در تمامی مقاطع زندگی تشکیلاتیم کمرنگ و ضعیف بود و خود را در برخوردها و کارکردها و مسئولیت ناپذیری هایم نشان میداد. همیشه از خدا میخواستم که بتوانم بر این دو نقطه ضعف غلبه کنم و مانند سردار عاشورا و مظهر وفا ابوالفضل العباس در وفای به عهد ثابت قدم و استوار باشم. با شرایطی که در این ساعات پایانی دارم، خوشحالم که خدا این خواستم را محقق کرد و در مقابل خدا و رهبری و مردم روسفید خواهم شد. توصیه‌ام به تمامی همرزمان و مجاهدینی که بعد از من این سطور را می‌خوانند این است که در زندگی تلاش کنید یگانه، یعنی سفید سفید باشید و بهای آن را هر میزانی که هست بپردازید. این یعنی انسان بودن و رستگار شدن. زندگی حیوانی چند روز بیشتر دوام نمی آورد و وجدان انسانی و ضمیر الهی انسان را سیراب نمی کند. انسان برای این آفریده شده که قله های پیروزی و غلبه بر جبرهای کور و خود به خودی را فتح کند. خوردن و خوابیدن و کسب ثروت و مکنت هدف خلقت انسان نبوده است. همیشه در رویاهایم آرزو داشتم که سرنگونی رژیم خمینی و دیکتاتوری های هم مسلک او را ببینم و در ساختن مجدد کشور سهیم باشم. دوست داشتم تأسیس دولت کریمه‌ای که خواهر مریم بنای آن را گذاشته است را ببینم. دولتی که در آن قوانین پیشرفته مبتنی بر ارزش‌های انسانی بر همه چیز و بر همه جا حاکم باشد. کشوری آزاد و مستقل با مردمی آزاد و متحد که در آن همه از ثروات و نعمات طبیعی و غیر طبیعی آن بهره‌مند هستند. شهرهای زیبا با مدرسه‌ها و دانشگاه‌ها و باغ‌ها و مزرعه‌ها و کارخانه‌ها که در آن تولید کردند، نه از سر اجبار و فشار، بلکه به عنوان یک هدف مقدس همگانی دنبال می شود. در چنین جامعه‌ای و ابعاد دیگر آن که هنوز در تصور من نیست، اگرچه در میان شما نیستم، ولی با شما و در خنده ها و شادی های زنان و مردان و کودکان کشورم خواهم بود و آرزوهایم را محقق شده می بینم. در این ساعات ملتهب ذهنم نگران اشرف و سردارش و سردارانش است. بیشک خدا آزمایش های سختری را برایشان طراحی کرده که آیندگان بهره بیشتری ببرند، چون که آنها مقربتر از ما بودند. هر که در این بزم مقربتر است، جام بلا بیشترش میدهند. دعا میکنم که خدا همگی آنها را به طور خاص خواهر مژگان را در این طوفان بلا صبر بیشتر عطا کند و او را یاری کند تا مجاهدین اشرف را